سلام دوستان عزیز، همونطور که قولشو داده بودیم روز جمعه اومدیم برای تست توربین بادی. برای اینکه بریم ادامه فیلم با لایک کامنتاتون ما رو حمایت کنید. بیا بهتون نشون بدم. برق 14 ولت تولید شده به وسیله سیم به باتری انتقال دادیم و برق باتری رو با مبدل 1000 وات به این اتاقک انتقال دادیم. همینطور که مشاهده میکنید دورها دور این اتاقک نه تیر برقی هست نه از جایی برقی کشیده شده. حالا بیایید بریم بهتون نشون بدم. همونطور که مشاهده می‌فرمایید لامپ 220 ولت رو روشن کردیم و به وسیله یک سراحی از برق خود اتاقک مستقیم به داخل اتاقک انتقال دادیم. برق 220 ولت رو حالا ما مصرف کننده دیگه ای نداشتیم. میشه یخچال، میشه تلویزیون، میشه چرخ گوش، میشه آب میوه‌گیر، میشه گوشی‌هاتون رو شارژ کنید، هر چیزی که دلتون بخواد. با لایک و کامنت هاتون ما رو حمایت کنید دوستان عزیز. بفرست دوستان، این کلیپ رو بفرستید برای کسانی که به برق نیاز دارن. توربین بادی های اونجا میچرخه.